ما به این غذای سریع و راحت میگیم کوکو پیازچه. شما بهش چی میگین؟ فقط پیازچه احتیاج داریم و 2 تا تخم مرغ. پیازچه ها رو خیلی ریز خورد میکنیم، با تخم مرغ ها ادویه‌ای که توی کپشن نوشتم مخلوط میکنیم. بعدم توی روغنی که از قبل داغ شده توی مایتابه میریزیم و 5-6 دقیقه بهش فرصت میدیم تا سرخ بشه. تو این فاصله من قهوه‌مو هم درست کردم و میبینید که فقط به اندازه درست کردن یه قهوه طول میکشه که یه طرف کوکو سرخ بشه. حرارت گاز میدیوم یا متوسط باید باشه. بعد از اینکه 2 طرف کوکو سرخ شد، روی نون دلخواهتون و با تاپینگ‌های مورد علاقتون سروش میکنید. من با گوجه و فلفل سیاه سروش کردم. امیدوارم درست کنید و دوست داشته باشید.